آفرین. زن داداش، شما میگین بستنی بخورین؟ نه خیلی ممنون. راستش ما دوتا هم بیرون میریم، پس هم بستنی میخوریم و هم فیلم میبینیم. به به، داداش فرهان به جز کار تفریح دیگه هم میخواد بره؟ به تشویق. خیلی فهمیده است. حالا مثل بقیه همیشه دنبال رمانتیک بازی نیست. وای زن داداش، این رمانتیک بازی که هست این نصیب زنای خوش شانس میشه. هر زنی شانس نداره که شوهرش رمانتیک باشه. خب بریم دیگه. داداشون مراقب باش. ممنون. بریم دیگه. خدافظ زن داداش. آرمان، چرا همیشه بهش تیکه میندازی؟ چون اینم همیشه تیکای شیرین بهمون میندازه. اون که عادتشه. عادتش نیست، برعکس فکر میکنم نیت خیلی خوبی هم نداره. آرمان، از دست تو. این بنده ی حقیر خیلی دوستت داره.